السلام علیکم چنل ما خوش آمدین هر کجا که باشین جور باشین خوش باشین امروز یک نو رسیپی شیربرنج قچ قطع شیر منم که او یک دم تیار میشه منه 15-20 منت پیش دفعه والا کلو کم دراز بود تایم میگرفت علی بسم الله کده شروع کنی استام ول ما یک کپ چاول باسمتی را خوب 3 دفعه ششته और نیم घंटा ترکدم با شیر منه بلندر خوب سموت एक पेस्ट तैयार करो بسم الله الرحمن الرحیم آتش داغ منشی برش دیگشتم اور از بعد 4 لیتر شیر انداختم یک کویک اند ایزی رسیپی است جر که منشی چاول رمو پیست تیار کرده او را که منه شیر انداختی و یکدم تیرا مشنا بس شیر برنج جلدی تیار میشه خو شیر انداخته علی کم شور بدی که تایشی نگره اگر گرفت پس موسزا سخته مزه مایا اینال شیر بیلین کی جوش باید تقریبا اینال جوشم ده خب یک 5-6 منت جوش خورده علی امی پیست که مو تیار کرده بودی او را منیشی میندازم دیگه قاشق شور ده برنجر की ताइशी आतिश दागा और शीर बिरिंज कस्ता है और शीर ताइशी जल्दी मेगरा रेमजो शीर बिरिंज एला कदाना रेन द पेश एस्ता पशिन और शोर द तबोरेन अलमनेशी बोरारा मिंदazum बोरारा बस مقدار شي مع انجي نوشتمنهم تقريبا مع 2 كوب بوران دختم شموتا مطابق تيستي اسخوط بالنسين 1 टेबल स्पून इलायची पाउडर انداختم دستال تمام شیر میکس کرده بس هم شور بدی که امی تمام چیزا دوباره جوش باید این مزدار رسیپی شیر برنج هادم استعمال برای فیملی خود تیار کنه در ویکندز ایج مثلا نیه منه 10-15 منت تیار مشنه منش 4 قاشق کندنس ملک انداختم کندنس ملک استای زیاد شیرین است مو بورا از اول من انداختین بس توکن در مطابق تیست از خود خو بورا بندازین ما منه یک پن 4 قاشق مکن یا روغن اصلی انداختم بس منشی 2 قاشق بورا انداخته اور کراملایزد منی یا روغن موکی که بورا را زرد کده اما در که منی چاول که تیم آخر که دم کده ملیشی بورا زرد کده میندازی بالکل همون میتد است منش 2 قاشق بورا انداختم دیگه اینالی شی کرامل تیار شده زیاد رنگشی دارک نشنه این یک آپشنل است میتد اگر دلش میخواه خوکنین نکی ضروری نیه ایر انداختم شور دادم خوب شیر سعی میکس کنم که امی کرامل یا بوره زرد کده قد شیر برنج سعی میکس شونه از این مزهشم خوب مایه اور کلرشم کلو خوب مایه اینا شما میکنین که کلرشی چینج شده بخاط بازاری کیر یا شیر برنج وری معلوم مشنه تایده کال گیس را بند کده سرپوش بیلین 5 منت که دم شونه تمام چیزات سیتل داون شونه مزدار شیر برنج تیاره برای دیش آوت کدو یک بسیار ایزی اور کویک رسیپی است اور بسیار مزدار هم است آدم میگو نظر نیاز داره میمانی داره پارتی داره تیار کده بیلا شیره کاترک منه فریج بزربات کار آدم کم آسان مشنه دیگه مایره بس قد پیستا بادام کاجو گارنش کدوم شما دخانه هر قسم که میوه خشک دارین او را یوز کن امید منم که این رسیپی خوش مونده باشه لایک شیر کن مرا تا دیگه دفعه اجازت بدین خداحافظ